قبل از همه اجازه بدید از نام خود و رهبری کنگره ملی افغانستان بهترین تبریکات خود به مناسبت تدویر یک مجموعه بزرگ و یک کنگره بزرگ که هم از لحاظ کمی و هم از لحاظ کیفی بهترین مبارزین ملی و آزادیخواه و بهترین دانشمندان آمدن و در مورد تهدیدهای ایران، تهدیدهای منطقه و جهان سخنرانی کردن و به شما و خانم توکلی که واقعا از 20 سال به این طرف ما با آقای دوری شمایون، زنده‌یاد دوری شمایون و زنده‌یاد دکتر اکمل مشترکاً مبارزه آغاز کردیم و تصمیم گرفتیم که نظام‌های فاسد و افراطی و فوندامنتالیست در ایران و افغانستان منطقه شکست میدیم. زیاد را گفتن ما فقط میخوایم دلایل زیر بگوییم که چرا در کشورهای ما نظام‌های دیکتاتوری و بنیادگرا به وجود آمد و دلایل چگونه میتونیم اینه دوباره دفع بسازیمش و اینه براندازی کنیم نظام‌های فاسد و دیکتاتوری در کشورهای خود. بیشتر دوستان صحبت کردن دو ایدئولوژی بسیار خطرناک در منطقه مثل یک هوای خبیثه دارد حرکت تشکیلات جنگ سرد، اینترناسیونالیسم پرولتاری کمونیستی و اینترناسیونالیسم اسلامی افراطی. یعنی در شرایط جنگ سرد یک بخش از جهان حمایت میکرد و بخش دیگه هم یک بخش همین دو قطبی که جنگ سرد بر آن انداخته بودن در تقابل با هم میخواستن باید دیگر غلبه کنن و این دو اینترناسیونالیسم باعث خطر اساسی برای آزادی منافع ملی در کشورهای ما بود و واقعا باعث شد که زمینه آمدن حاکمیت قانون و دموکراسی واقعی در کشور ما میسر نشد. آقای طاهری صحبت کردن که ما در جنبش ملی و آزادیخواه منظم و یک استراتژی درسته که مطابق ژئوپلیتیک منطقه و یا کشورهای ما و یا وضع اساس سیاسی تنظیم نشد نبود در کشورهای ما. جنبش‌های ملی که جلب همین دیکتاتورها را بگیرن، همین تبلیغات افراطیت چپ و افراطیت راست را بگیرن و جلب از این بگیرن که مشروطیت در ایران و مشروطیت و آزادی در افغانستان شکست نخورد. یک از دلایل داخلی علی بود. دلایل بیرونیشان معامله های بین المللی متاسفانه، یعنی در نتیجه معامله های بین المللی و عدم فعالیت جنبش های آزادیخواه و ملی در عرصه منطقه‌ای و جهانی و عدم اتحاد زیرا اتحاد قانونمندشان باعث شد که بهترین نیروهای آزادیخواه در کشورهای ما به طرف شکست برن، مشروطیت به طرف شکست برن، آزادی ما سلب شود و زمینه تجاوز گروه های فناتیک و افراطی در کشور ما میسر شد. به این خاطر ما 20 سال قبل نشست کردیم و تصمیم گرفتیم که اساسات فکری درست روی یک کاغذ بریزیم. اول یک استراتژی درست مطابق وضع ژئوپلیتیک منطقه و از جانب دیگر مطابق شرایط امن و اوضاع 20 سال قبل تا به امروز. از اون خاطر ما انتخاب کردیم که چیزی که در مملکت‌های ما گم شده و مورد قربانی همی دو افراطی قرار گرفته و نظام‌های ایدئولوژیک عبارت از آزادی است، منافع ملی است، حاکمیت قانون است، دموکراسی واقعی است و حقوق بشر است. چیزی که در کشورهای ما نقض شده بود همین است و تا حالا همین فاجعه متاسفانه در کشورهای ما ادامه دارد و ما به این نتیجه رسیدیم که همین فساد و همین افراطیت متحدین ملیان دارن، متحدین منطقه‌ای هم دارن، متحدین جهانی هم دارن. برای که منافع ملی معطا می‌شود و ما آزادی رو به کشورهای خود برگردانیم، باید اتحاد قانونمند ملی و همین شخصیت‌های آزادیخواه مدافع آزادی و حقوق بشر ایجاد کنیم و در منطقه همچنین اتحاد قانونمند به وجود بیاریم و در جهان همچنان کار کنیم با ساختارهایی که اونا راستی مدافع حقوق بشر و آزادی هستند و واقعا هم میخواهند برای منافع ملی خود در نظر بگیرن و حیثیت و پرستیژ سیاسی و اقتصادی خود در
جهان و منطقه محافظت کنند و نگهداری کنند. به هر صورت دوستای عزیز، تصمیم آنی بود که ما به این اتحاد آغاز کردیم و این اتحاد شروع کردیم مبارزه. در وقتی که واقعیت عملی بود که صدای مشروطیت کس نمیگرفت تا با توده های بسیار قوی علیه مشروطیت، علیه آزادی، علیه دموکراسی و حقوق بشر تبلیغات وسیع و گسترده صورت می‌گرفت. همین قبلا دوستای ما صحبت کردن در مورد افغانستان و در مورد خطراتی که در ایران است. اصولگرا اصلاح طلب هر دوش از یک مرکز آب میخوره و از یک مرکز رهبری میشه. در افغانستان هم دولت افغانستان و طالبان از یک مرکز رهبری میشه. شما فکر کنید همین فاطمه که شما میگین وقتی که از یا استفاده میکنه از جوانان فقیر و بیچاره و مهاجر افغانستان استفاده صورت میگیره و اینا را به جنگ‌های نیابتی در یمن و در حماس و در کشورهای سوریه و سایر کشورهای دنیا میفرستن از طریق همین سپاه پاسداران پروژه‌های برنامه را تنظیم میکنن. البته اتحاد همین سپاه در قاچاق مواد مخدر افغانستان، در جنگ‌های نیابتی، در اتحاد با ساختارهای فناتیک و بنیادگرای منطقه استخبارات پاکستان مشترکاً اینا کار میکنن. یک مثلث خبیثه ایجاد شده در افغانستان و در ایران و در منطقه. این اخوندهای را استخبارات پاکستان و تلاش میکنه از انرژی و نیروهای خوب روسا و چینایی هم استفاده کنند. از این هم فعالیت دارن که چگونه غرب از افغانستان بکشن و چگونه اروپا و امریکا از افغانستان بیرون بکشن و چگونه راه آمدن نیروهای آزادیخواه و ملی رصد شدن. یعنی شما ببینید وقتی رئیس سنای رئیس مجلس افغانستان به ایران میره میگه ما با همه متحد هستیم، یگانه خطر غرب است. همین داره معاون صدراعظم افغانستان وقتی که به ایران میگه فاتینی که میره میجنگه به یمن و به سوریه و به حماس، اینا قهرمانا هستن. اینا هم دو پروازی میکنن، اینا هم در دولت هم در طالبان. امروز بسیار ننگین است کشورهای عضو دائمی ملل متحد طالبان را به یک قهرمان دعوت میکنن و با اون میشینن که از مذاکره میکنن جنایتکارا و توریستا را. این در نبود نیروهای ملی و آزادیخواه، در عدم اتحاد چون یک فاجعه ادامه دارد. متاسفانه به این خاطر منافع ملی ما ایجاد میکنن. بیشتر دوستای ما در مورد منافع ملی و ناسیونالیسم گفتن. ما از قبل صحبت‌هایی که با آقای داریوش شمایون داشتیم که پسر بزرگ عزیز ما ناسیونالیست هستیم، ولی ناسیونالیست تجاوزکارانه و فاشیستی نیستیم. ناسیونالیست نگهدارانه و دموکراتیک هستیم. اصل کار ما همین است. من در مورد سکولاریسم صحبت صورت گرفت و من یقین هستم که ما هر نوع نظام دیکتاتوری، چی زیر نام طبقه است، چی زیر نام جنس است، چی زیر نام مذهب است، چی زیر نام نژاد است، هر نوع دیکتاتوری محکوم میکنه. این مغایرت داره با منافع ملی کشورهای ما. این وحدت ملی ما را خدشه‌دار میکنه. هر آن چیزی که تعصب است که از او ادعا میکنیم. اگر میخوایم برابری حقوقی و انسانی در جامعه خود بیاریم، با تعصب باید پیدا کنیم. ولی همه را من یک انسان، یعنی مقام و شخصیت انسان بالاتر از آیدیزم است. حاکمیت قانون می است. چرا قانونگذار مستلزم اعلامیه حقوق بشر شد؟ هیچ قانون اساسی که بنیاد و اساس از روی حقوق بشر تشکیل نده منجر به دیکتاتوری و فساد و استبداد میشه. برای اینکه بیشتر دوستای ما گفت ما به یک هستیم از راز اصول دموکراتیک و لیبرال دموکراسی که ما هیچ اکثریت به رسمیت نمیشناسیم بجز اکثریت رای دهنده و آنم با حفظ حقوق اقلیتی که در برابرش قرار میگیره در اپوزیسیون و حفظ حقوق فرد. بناهن این اصول ماست. این منافع ملی ما ایجاد میکنه که ما چون این کار کنیم. یعنی بهترین مدافعین منافع ملی شما هستیم. بهترین مدافعین آزادی آزادی خواهی دفاع از ارزش‌های انسانی و اخلاقی فرد است و انسان است. ما دو نوع دولت ها داریم. دولت هایی که از طریق انقلاب نامشروع از طریق توطئه به قدرت میرسن، مثل دولت های ما شما، رژیم های فاسد مافیایی در حقیقت دین و وسیله قدرت صحبت می‌کنند. در قبلشان مافیا هستند که قاچاق مواد مخدر سازماندهی میکنن، معدنیات ما را چور چپاول میکنن
و دست به غارت میزنن. دولت‌های دیگه که از طریق دموکراتیک میان وقتی مردم خسته میشن کنار میرن، کسای دیگه میان. این مشکلی که از این سیستم نداره. در کشورهای ما دستی حوال است، همون ساختارهایی که با تقلب آمدن، با خشونت آمدن، با تبعیض آمدن، با جنایت آمدن و هر کسی که نام آزادی و دموکراسی واقعی میگیره سرکوبش میکنن و زنان را به جرم آزادی خواهی اعدام میکنن. در پارلمان اروپا ما صحبت داشتیم در سال 2018 تقریبا در اکثر بخش‌های اقتصادیش، بخش‌های آسیاییش و بخش‌های مختلفش نظریات خود ارائه کردیم. شما از یک رژیم را حمایت اگر میکنین که اونا زنان را به جرم آزادی خواهی اعدام میکنن در قرن 21 بزرگترین فاجعه است و این حمایت تنها ایران و افغانستان را به فاجعه نمیبرد، بلکه اولادهای شما و حتی نواسای شما در آینده آزادی نخواهد داشت. بنابراین ما به یک عقیده هستیم که برای از بین بردن و یا دفع یا براندازی نظام ها چی باید بکنیم؟ این نظام ها آگاهانه و داوطلبانه تسلیم نمیشن به هیچ وجه برای اراده مردم و مردم سالاری اصلا با منافعشان مطابقت نداره. از لحاظ اصول دموکراتیک باید به نافرمانی مدنی بریم، با سیاست عدم خشونت مدنی بریم، ولی سیاست عدم خشونت مدنی ایجاب آگاهی مردم میکنه. یعنی مدیریت رهبری نافرمانی مدنی باید ایجاد شود که خوشبختانه شما این مدیریت امروز میبینیم که ایجاد کردید. چند سال قبل که شما صدای آزادی رو بلند کردید، صدای دموکراسی واقعی رو بلند کردید، صدای حقوق بشر رو بلند کردید، امروز جوانایی که خیسته نتیجه این مبارزه شما است. امروز شما مدیریت رهبری رو ایجاد کردید، هم در داخل نسل جوان بیدار شدن و صدای مشروطیت رو میزنن، صدای آمدن رضا شاه پهلوی شاهزاده رو میزنن. همه نتیجه مبارزات ملی و آزادیخوانه شما است. شما بهترین دانشمندای امروز داشتید که تعلیم وضع منطقه کرد، جهان کرد، از آقای طاهری گرفته، آقای حسین یزدی، آقای کنگرلو، همه کسان ثروت‌هایی هستین که شما میتونید مدیریت کنید نافرمانی مدنی را و میتونید یک دولت دموکراتیک ایجاد کنید. خانم توکلی شما بنا به این خانم است، بنا به شایستگی خود آمد، یعنی حزب شما نشان داد که اینجا شایسته سالاری صرف نظر از این تعصبات طبقاتی و جنسی کسی که شایستگی داره میتونه بیاید دبیرکل شود. در تاریخ ایران اولین بار برای یک حزب دموکرات و آزادیخواه یک خانم دبیرکل است. ما در ایران چون یک فرهنگ آزادیخواهی با اهداف انسانی و اخلاقی که داریم میاریم. ما به یقین هستم که ما در ایران مبارزه میکنیم، همه ما، تا شکست افراطیت و فساد، تا آوردن حاکمیت قانون، آزادی و دموکراسی، حاکمیت قانون بر پایه اعلامیه حقوق بشر. بگذار در ایران قربانی بدیم، مشکلات متحمل شدیم، قربانی‌های شما نابود نمیشه، بلکه راه را به سوی آزادی، دموکراسی، حقوق بشر و حاکمیت قانون در افغانستان باز می‌سازد، در ایران باز می‌سازد و منطقه باز می‌سازد. دوستان عزیز، خیلی سپاسگزارم از آقای عیسی اسحاقزایی رئیس کنگره ملی افغانستان که اینجا حضور دارن و واقعا چنین سخنرانی شایسته‌ای کردن، ازشون سپاسگزارم. و بعد به پاس محبت‌ها و همیاری‌های ایشون که در تمام این 20 و چند سال گذشته با حزب مشروطه کردن ازشون یه سپاس ویژه داشته باشم و خواهش میکنم از خانم مهزاد کاظم‌زاده ما یک نشان تقدیر به شما از طرف حزب مشروطه تقدیم می‌کنم.